از یه طرف ازدواجمون، از طرف دیگه این بچه. من نمیتونم حذف کنم. مامان چطور میتونه حذف کنه؟ اما روحام، اون چیزی که تو میخوای ممکن نیست. از اولم به خاطر این چیزا تو خونمون غوغاست. دیروز بابام خیلی عصبانی شد. مامان از دیشب هیچی نخورده. تو این وضع ناراحتی براش خوب نیست و نمیتونه این همه استرس داشته باشه. خب منم میخوام این استرس تموم بشه. من میدونم هر چقدر فشار الان زیاد بشه مشکلاتش هم زیاد میشه. گوش کن. من یه دوستی دارم و مامان اون یه متخصص خیلی خوبه. به من گوش کن. بذار حرفمو کامل بزنم. اون میتونه کمک کنه. تو لطفاً با مامان حرف بزن که بره پیشش. اون مامانمو میشناسه. من خوب میدونم که میتونه این مسئله رو حل کنه. مامان به هیچ عنوان پیش متخصص نمیره. خب چرا نمیخواد بره؟ به خاطر خوشحالی ما هم نمیره؟ مسئله خوشحالی ما نیست. مسئله خواسته باباست. اون داره صاحب پسر میشه. اون پسر میخواد به هر قیمتی. اگه ما خیلی بهش فشار بیاریم دست مامانو میگیره و میره. اتمام حجت کرد. آخه عمو چش شده؟ تو این سن اینجوری رفتار میکنه؟ حتی فکرشم نمیکردم. اون که خودش همون موقع فهمیده بود که باید دست خاله رو بگیره و پیش دکتر بره. این روزا همه چی ممکنه. بابام همینو میگه که این روزا هر چیزی ممکنه. برای اون این مسئله کمتر از معجزه نیست. این مسئله حتما عجیبه. اما شاید پسردار شدن خیلی بیشتر از خوشحالی دخترش براش مهمه. امان از این فکرای قدیمی که دختر نمیتونه پول در بیاره برای همین پسر میخوام چون تکیه گاهه. زیاده رویه. مطمئن باش این پسر براتون مصیبت درست میکنه. روحام، پسرم واسه خوشحالی شما حاضرم جونم بدم، اما از من کاری ساخته نیست. من شاید بیچاره ترین مادر تو این دنیا باشم. از طرفی خوشحالی دخترم، از طرف دیگه مسئله زندگی یه طفل معصوم. خداوند هیچ مادری رو تو این امتحان قرار نده. تو بگو من چی کار کنم؟ خاله چرا این حرفا رو میزنین؟ این امتحان فقط برای شما نیست. شما بهتر از من مامانمو میشناسین. من نمیتونم فکرشو تغییر بدم. این خیلی شرایط بدیه، هم برای من و هم برای مؤمنه. لطفاً شما هم این مسئله رو درک کنین. من همه حرفاتو قبول دارم پسرم، اما مسئله مرگ و زندگی دست خود آدم نیست مگه نه؟ یه چیزی رو بدون پسرم، اگه سرنوشت این بچه تو این دنیا باشه من نمیتونم سرنوشتش رو تغییر بدم. خاله که تصمیمش اعلام کرد. تو فقط الان دعا کن که سرنوشت این بچه با سرنوشت ما گره نخوره، وگرنه من تو رو از دست میدم.